دوم از پای بر دو مثبت x است. متوجه باش. من روشتا میکنم که پای بر دو مثبت x نای دوم میشه. نای دوم توجه. نای دوم ساین و کوسکین اشاره مثبت دارن. ما شما دیروز در درس گفته بودیم که اگر شکل کسری را داشت، مثلا پای بر دو بود دیگه 3 پای بر دو بود، نسبت مثلثاتی تغییر میکنه حتمی. حالا سعی کنید شما اینجا یک تعیین اشارهش خیلی ارزش داره، متوجه باشه. اینجا چی است؟ ساین است. ساین اشارهش دنای اول دنای دوم مثبت است. باید هم شاگردا میگه که کوساین است، کوساین است، چرا مثبت گرفتی؟ نه، اینمی طرف اشاره سمت راست از چپ تعیین میشه. سمت راست از سمت چپ تعیین میشه. اشاره سمت راست تعیین کننده از سمت چی است؟ چپ است. ساین دنای دوم مثبت، ساین دنای دوم مثبت. اینا میشه چون کسری داره میشه چی؟ کوساین x. کوساین دنای دوم منفی است، پس کسری میشه ساین x. تانجانت پای بر دو مثبت x منفی کوتانجانت x. کوتانجانت پای بر دو مثبت x منفی تانجانت x. سکانت پای بر دو مثبت x منفی کوسکانت x. کوسکانت پای بر دو مثبت x مثبت سکانت x. کوسکانت مثبت، کوسکانت مثبت، کوسکانت مثبت. و خاطر چی که دنای دوم کوسکانت و ساین اشاره مثبت داره. کلش دنوت هست، فقط شما لکچرش رو متوجه باشید. حالت سیوم کار بگیرید. حالت سیم میشه که پا منفی x، پا منفی x هم باز نای دو میشه، رو به دوم میشه، رو به دوم بنام دنو به دوم باز ساین و کوسکانت اشاره مثبت دارن دیگه، نسبت های اشاره منفی دارن. این شکل کسری در خیلی نسبت مثلثاتی تغییر نمیکنه. روشتا میکنم ساین با منفی x. ببینید ساین مثبت است، مثبت ساین است. دقت کنیم دیگهش میشه کوساین با منفی x منفی کوساین x. دیگه میشه تانجانت با منفی x منفی تانجانت x. کوتانجانت با منفی x منفی کوتانجانت x. سکانت با منفی x منفی و ششمش هم شد کوسکانت با منفی x جوابش میشه مثبت کوسکانت x. این حالت چندم شد؟ سیوم. و بچه متوجه درس مشغول متوجه باشه. این هم تکرارش میکنم. پا منفی x، پا منفی x. روز قبلی براتون داره محور داد پا 3 پای بر دو، پای بر دو، دو پا زیاد شدنش، کم شدنش، نواقش مفصل تشریح شده. بنام پا منفی x شود رو به دوم. پا منفی x رو به دوم، در رو به دوم ساین کوسکن اشاره مثبت داره. بنام چون کسری نیست نسبت مثلثاتش تغییر نمیکنه. ساین پا منفی x مثبت ساین x دنای دوم ساین مثبت است. کوساین پا منفی x منفی کوساین x. تانجانت پا منفی x منفی تانجانت x. کوتانجانت پا منفی x منفی کوتانجانت. سکانت پا منفی x منفی سکانت x. کوسکانت پا منفی x مثبت سکانت x. اگر گاهی یاد شما میره انکشاف میده. انکشاف به این معنا که انکشاف بتم ساین پا ضربه کوساین x ثبوتش است. پا منفی کوساین پا ضرب ساین x ضرب ساین x. ساین پا صفر ضرب کوساین صفر میشه، منفی کوساین پا منفی 1 ضرب ساین x ضرب شود مثبت ساین x مثبت ساین x. همین جواب شد. دوباره شد چی؟ مثبت. حالا میرسیم به حالت چهارم. حالت چهارم گوش کنید. حالت چهارم نوبتش هست که پا مثبت x، پا مثبت x که شود از 180 که زیاد شود زاویه مربوطه در رو به سیم است. در رو به سیم مثبت که است، تانجانت مثبت است، کوتانجانت مثبت است. دیگه نسبت های اشاره منفی داره. توجه کنید شما اینجا چون پا است پای بر دو نیست، 3 پای بر دو نیست، خیلی نسبت مثلثات تغییر نمیکنه. همین سیستم است دیگه. همین خودتون یاد گرفتید میفهمید چی گپ است. من فقط یک مرور کردم اینو.
این میشه که پا مثبت x پس منفی ساین x نسبت تغییر نمیکنه. این نشته میکنیم کوساین پا مثبت x منفی کوساین x دیگه نشته میکنیم تانجانت پا مثبت x مثبت تانجانت x چهارمش نشته میکنیم کوتانجانت پا مثبت x مثبت کوتانجانت x پنج نشته میکنیم سکند پا مثبت x منفی سکند x ششمش نشته میکنیم کوسکند پا مثبت x منفی کوسکند x این حالت چهارم شد. تکرارش میکنم پا مثبت x از 180 که زیاد شد رو به سیم در رو به سیم تانجان که تانجان داره اشاره مثبت است داره اشاره مثبت است چون تاکید کردیم که شکل پا را داشت دو پا را داشت نسبت مثلثاتش تغییر نمیکنه. همین تو آسان یاد بگیرید. بنابراین میشه ساین پا مثبت x منفی ساین x کوساین پا مثبت x منفی کوساین x تانجان پا مثبت x مثبت تانجانت x تنهایی سیم تانجان کوتانجان مثبت هستند. کوتانجان پا مثبت x مثبت کوتانجانت x سکند پا مثبت x منفی سکند x کوسکند پا مثبت x منفی کوسکند x شد. میرسیم به خیلی حالت پنجم. شما دقت داشته باشید. حالت پنجم شان نشته میکنم که 3 پای بر 2 منفی x 3 پای بر 2 منفی x درست است. 3 پای بر 2 منفی x بازم از 270 x کم کنید. از 270 x که کم کنید رو به 3 میشه. رو به 3 میشه. در رو به 3 بازم تانجان و کوتانجان اشاره مثبت داره. این حالا ما میفهمیم که 3 پای بر 2 از شکل کسری داره نسبت مثلثاتی حتمی تغییر میکنه. میشه ساین 3 پای بر 2 منفی x منفی کوساین x منفی کوساین x دیگه کوساین 3 پای بر 2 منفی x منفی ساین x منفی ساین x دیگه 3 میشه از تانجانت 3 پای بر 2 منفی x مثبت کوتانجانت x میشه. دیگه کوتانجانت 3 پای بر 2 منفی x مثبت تانجانت x مثبت تانجانت x دیگه نشته میکنیم سکند 3 پای بر 2 منفی x منفی کوسکند x دیگه نشته میکنیم کوسکند 3 پای بر 2 منفی x پس میشه منفی سکند x. یک بار مرورش کنیم 3 پای بر 2 منفی x نهایی چندم 3 نهایی 3 تانجان و کوتانجان داره اشاره مثبت است. توجه کنید. بنان میشه یک شکل کسری را داره نسبت مثلثاتی ما تغییر میکنه. ساین میشه کوساین کوساین ساین و امثالش. ساین منفی است اینجا اشارهش نشته کو ساین 3 پای بر 2 منفی x منفی کوساین کوساین 3 پای بر 2 منفی x منفی ساین تانجان 3 پای بر 2 منفی x مثبت کوتانجانت x کوتانجان 3 پای بر 2 منفی x مثبت تانجانت x سکند 3 پای بر 2 منفی x منفی کوسکند x کوسکند 3 پای بر 2 منفی x منفی سکند x. بالاخره میرسیم دو حالت دیگه مونده بدون از این حالت ششم. توجه کنید. این بار نوبت 3 پای بر 2 مثبت x است. از 270 که بیشتر شود رو به چهارم میشه. رو به چهارم میشه. در رو به چهارم کوساین و سکند اشاره مثبت داره دیگه اشاره منفی. بازم تاکید میکنم گوش کن این شکل کسری را داره. شکل کسری نسبت مثلثاتی تغییر میکنه. بعد ما باید حساب نشته میکنم که ساین 3 پای بر 2 مثبت x ساین 3 پای بر 2 مثبت x دقت کنید شما ببینید ساین 3 پای بر 2 مثبت x میشه که این طرف منفی کوساین x منفی کوساین داشت انشالله منفی کوساین x دقت کنید به خاطر که ساین دانه چهارم منفی اشاره که انتخاب میشه از طرف چپ انتخاب میشه. دقت داشته باشیم مثلا کوساین مثبت نگید کوساین مثبت نگید در وجود که اینجا گفته کوساین چیست مثبت ای اشاره کوساین x از سمت چپ تعیین میشه از سمت چپ. بازم گفتم براتون که اینمی کوساین x تاکید میکنم که نشه باز مثبت بگیرید چون این کوساین
اشارهش از ساین انتخاب میشه. ساین دانای چهارم منفی است. دیگه نوشته میکنم کوساین 3 پای بر 2 مثبت x. کوساین مثبت است، تغییر میکنه، ساین x میشه. دیگه نوشته میکنم که تانجانت 3 پای بر 2 مثبت x منفی تانجانت x. تانجانت دانای چهارم منفی است. منفی کوتانجانت x است. دیگه کوتانجانت 3 پای بر 2 مثبت x منفی تانجانت x. دیگه نوشته میکنیم سکند 3 پای بر 2 مثبت x منفی کوسکند x و دیگه کوسکند مثبت سکند x. کوسکند 3 پای بر 2 مثبت x میشه منفی سکند x. حالت هفتم. حالت هفتم توجه. حالت هفتم نوبت دو پا است. از 360 که کم شود نای چهارم رو به چهارم، بازم رو به چهارم کوساین و سکند دارای اشاره مثبت است. توجه بینن چون شکل کسری را نسبت تغییر نمیکنه، نسبت تغییر نمیکنه. و احساس مشتبه کنید ساین دو پا منفی x میشه دانای چهارم اشاره ساین تعیین میشه. ساین دانای چهارم منفی ساین x. باز مشتبه میکنیم که کوساین دو پا منفی x مثبت کوساین x. دیگه نوشته میکنیم تانجانت دو پا منفی x منفی تانجانت x. دیگه نوشته میکنیم کوتانجانت دو پا منفی x منفی کوتانجانت x. دیگه نوشته میکنیم سکند دو پا منفی x مثبت سکند x. دیگه کوسکند دو پا منفی x منفی کوسکند x. فهمید انشالله؟ متوجه؟ و بالاخره حالت هشتم. توجه حالت هشتم میشه که دو پا مثبت x نای اول رو به اول تمام نسبت ها مثبت میشه. دقت کنید شما، پس کسری هم نیست، نسبت ها هم تغییر. ساین دو پا مثبت x پس مثبت ساین x. دومش کوساین دو پا مثبت x مثبت کوساین x کلش مثبت میشه. تانجانت دو پا مثبت x مثبت تانجانت x. کوتانجانت دو پا مثبت x مثبت کوتانجانت x. سکند دو پا مثبت x مثبت سکند x و ششمش کوسکند دو پا مثبت x مثبت کوسکند x. یعنی 8 حالت بود که براتون در نوتم واضح نوشته است، فقط شما یاد بگیرید، براتون تشریح کردم. برای دریافت نسبت‌های مثلثاتی زوایای منفرجه که دانای دو است، نه؟ منفرجه دانای دو است، حالا دانای اول است. زاویه داده شده را از 180 درجه تفریق میکنیم. گفتن نسبت‌های مثلثاتی زوایای زید را دریابید. اینا رو همکاری میکنیم. اوج حلش میکردیم، شما ببینید چطور حلش کردیم. ساین چند است؟ 120 درجه. اولین کاری که بچه‌ها کنید گوش کنید. حوصله. 120 در کدام ناحیه است؟ ناحیه دوم است. ساین در ناحیه دوم. پس ساین بانی. مثبت ساین. گوش کن. از 180 120 شفاهی کم کن. 180 120 ساین 60 درجه. جواب سوال ما جذری بر دو. حالا اگه در کنکور به یک ساین 120 درجه چطور میشه، مشکل حل شد. فهمیدید چطور پیدا میشه. دیگه‌ش هست که کوساین 150 درجه. متوجه باشه همتون.
150 درجه دانای دو. کوساین دانای دو منفی است. کوساین دوباره خودش از 180 150 را کم کنید 30 درجه میشه. جواب سوال منفی جذر 3 بر 2. دیگه مثالش تانجانت 120 درجه. توجه ببینید 120 درجه دانای چندم است؟ دوم است. دانای دوم تانجانت دانای دوم منفی تانجانت اگر 180 120 کم کنید 60 درجه منفی جذر 3 منفی جذر 3. دیگه سوال کوساین 120 درجه که در فیزیک استفاده میشه و روزان در تفاضل وکتورها اگه یادتون باشه از این ما شما استفاده کردیم. توجه 120 دانایی چندم است؟ دوم است. منفی میشه. کوساین منفی میشه. 180 120 کم تو ذهنی کمش کو. بسیار آسان. جواب سوال ما منفی که بر 2. آفرین. مشتاق هست نیدن لطفا. کدام قسمتش اشتباه نشده انشالله که نشده کلش تایسته کلش برتن. و یک شام هست که تانجانت 3 پای بر 4 متوجه درس باش. خب بچه متوجه لکچر باش. 3 پای بر 4 اگر نمیتونه 3 به درجه تبدیل کنی برای تبدیل رادیان به درجه به عوض پای 180 تقسیم 4 45 3 45 ما 135 درجه. این نشته میکنیم تانجانت دانای 3 منفی تانجانت از 180 135 کم تو 45 درجه. جوابش منفی 1 میشه. خوش دانتون امید انشالله. حالا میرسیم در یادداشت شماره 2 برای دریافت نسبت‌های مثلثاتی زاویه که در ربع سیم قرار دارد، یعنی از 270 درجه کم هستند و از 180 درجه زیاد هستند. زاویه داده شده را از 180 درجه زاویه داده شده 80 درجه کم میکنیم. از 180 کمش میکنیم. ببینید شما ببینید اولش داریم که چند 200 ساین چند ساین سوال اول است که تانجانت 210 درجه. ببینید من اشتباه میکنم که اول خب ببینید 210 درجه 210 درجه دانای چندم است؟ 3. دانای 3 تانجانت مثبت است. مثبت تانجانت اینجا 180 کم کردش 210 منفی 180 30. بسیار راحت. جواب سوال ما مثبت جذر 3 بر 3. سوال دومش است کوساین 225 درجه. داغ‌ترین سوال کنکور است. دقت کنید شما کوساین 225 درجه متوجه باش. بازم می‌بینی کار اولی که می‌کنید 225 دانای چندم است؟ 3. کوساین منفی است. اینجا 225 درجه 180 کم که یکم کلافش نمیفهمم چطور کنم. 225 منفی چند 180 اینجا میشه 5 اینجا میشه 4 یعنی میده اینجا نشته کو کوساین 45 جوابش منفی جذر 2 بر 2. سوال سومش هست که ساین 225 درجه متوجه باشه. باز هم میگیم که 225 درجه دانای سیم است. دانای سیم ساین منفی است. منفی از 225 که 180 درجه کم شود 45 درجه. باز میشه چند؟ منفی جذر 2 بر 2 میشه. درست است؟ دیگر تانجانت 240 درجه توجه داشته باشید. باز مشتبه میکنیم 240 درجه دانای سوم است. تانجانت دانای سوم مثبت است. مثبت تانجانت در 240 180 کم شود 60 درجه میشه. تانجانت 60 درجه ما جذر 3 است. جذر 3 است. حالا شد. دیگر تانجانت 250 درجه توجه کنید. 250 باز هم دانای سیم است. دانای سیم تانجانت مثبت است. بنابراین نشته میکنیم تانجانت از 250 180 برم 70 درجه. مزاوی مشهور است نیست خودش هم میبینیم یا میشه بگیم مکملش کوتانجانت از 90 که 70 برم کوتانجانت 20 درجه شده. فهمید انشالله کل شدنات براتون گفتیم. خب میرسیم در قسمت حالت سومش. توجه برای دریافت نسبت‌های مثلثاتی که در نوع 4 واقع از 360 درجه زاویه داده شده را تفریق میکنیم. آن ان شاء الله که کل سوالا حل شده یک همکاری میکنیم دوباره
و حلش میکنیم. اولین سوال است ساین 330 درجه. میتون توجه کنید که داغ‌ترین مسائل کنکور است. اول شما تعیین کنید که 330 درجه در کدام ناحیه است؟ چهارم است. ساین در ناحیه چهارم. اینا بچه ها چی کنید؟ 360 منفی 330 360 منفی 330 چند شد؟ 30 درجه. جواب سوال ما منفی 1/2. صحیح شد انشاءالله. دیگه چند است؟ کوساین 315 درجه. توجه سکو 315 درجه در ناحیه چهارم است. کوساین در ناحیه چهارم مثبت است. کوساین خودش از 360 315 برای 45 درجه. کوساین 45 درجه جذر 2/2. تانجانت 300 درجه. صحیح شد. اینجا میکنیم مثبت تانجانت از 360 خب مثبت نه بلکه منفی. تانجانت در ناحیه 4 منفی از 360 300 کرد 60 درجه. جواب سوال منفی جذر 3. دیگه سکند 330 درجه است. سکند 330 درجه. توجه کن. ناحیه سکند در ناحیه 4 مثبت است. سکند خودش از 360 330 برن 30 درجه. ای مثبت. سکند 30 ما برعکس کوساین 2/3. کوساین 30 درجه ناطق سازی شود 2/3 میشه. آن کلش براتون گفت. فهمید انشالله؟ مشکل نیست. میرسیم در مثالهای بعدی. در مثالهای بعدی گفته که افاده های زین را ساده سازید. توجه کنید همه شما. کوشش کنید یاد بگیرید. ساین 2 پا منفی x کوساین 2 پا مثبت x. اما اگه توجه کنم بچه ها گوش کنید. سیکو امیره من چطور حل میکنم. توجه. اول شما بگویید که 2 پا منفی x کدام ناحیه است؟ چهارم. ساین در ناحیه چهارم منفی کسری نیست نه؟ کسری نیست. منفی ساین x. گپ نزن. منفی ساین x. اینجا میشه 2 پا مثبت x. ناحیه اول مثبت کوساین x. یعنی شو جواب سوال. منفی ساین x مثبت کوساین x. ببینید بازم تکنیک من چطور حل میکنم. اول باید ببینید که کسری است یا نیست. بفهم که تانجان میشه کوتانجانت x. اولین کار است. دومی ببینید که 3/2 منفی x ناحیه 3 میشه. کوتانجان مثبت است. در این ببینید کسری است. تانجان میشه کوتانجانت x. کوتانجانت x 3/2 مثبت x ناحیه 4 منفی است. این امریزی جواب است. چقدر ساده بود. فکر خدا بگیری بسیار راحت حل میشه. من اشتباه میکنم 2 پا شکل کسری را نداره. دوباره میشه چی؟ کوساین x. 2 پا منفی x ناحیه 4 کوساین مثبت است. این پا است شکل کسری را پس کوساین x. ناله پا مثبت x ناحیه 3 کوساین منفی. جواب سوال 0. بگید. بنان من اشتباه میکنم که پای بر 2 منفی x ناحیه اول است. کسری است. کوتانجانت x. پای بر 2 مثبت x ناحیه دوم است. کسری است. منفی کوتانجانت x جمع 1. یه امریزی خلاص. جواب 1. مشترک کنید. سوال بعدی ساین 180 درجه مثبت x مثبت ساین پا منفی x مثبت 2. توجه 180 درجه مو یک علامه درجه برش بدی. 180 درجه پا است.
پا کسری نمیشه. پس دوباره ساین اکس. توجه 180 جمع اکس نایی سیم ساین منفی جمع پا منفی اکس با ساین اکس در ساین با منفی اکس نایی دو ساین مثبت جمع دو منفی ساین اکس با مثبت ساین اکس خلاص جواب دو میشه. بگید زوایای A منفی B و B منفی A روابط زید وجود داره. شما بچه‌ها دقت داشته باشید. من اینطور نشون میکنم. رابطه اولش نشون میکنم که ساین A منفی B ساین A منفی B را اگر میخواسته که ساین B منفی A بسازه یک علامه چی علامه کنیم منفی. دلیلش چی است؟ چرا این کارا میکنیم؟ دقت کنید. من بر شما نشون میکنم ساین دوباره خودش یک تاش ثبوتش میگم دیگه‌اش نه و ثبوت ضرور نیست. دقت داشته باشید. من نشون میکنم ساین A منفی چند است؟ A منفی B را نشون میکنم خودش ساین A منفی B باز نشون میکنم ساین دوباره خودش یک قوس متوسط میگیرم یک منفی را مشترک بگیرم منفی را که مشترک بگیرم این میشه چند؟ B منفی A. انشاءالله میفهمینی؟ منفی تقسیم منفی مثبت مثبت تقسیم منفی منفی. توجه کنید شما اگر کل از این نامشه الفا با نیم خوانده بودیم ساین منفی الفا ساین منفی الفا منفی ساین الفا منفی ساین الفا را به قیمتش بی منفیش. اما گپ اول ما ساین منفی بی اگر بی منفی میشه ای منفی بی بی منفی میشه. تکرار میکنم ای منفی بی بی منفی ای میشه و ساین می باشه یک علامه منفی اضافه میشه یک علامه منفی اضافه میشه. تو متوجه باش. دلیلش این مسئله بود که براتون گفتم. دقت کنید شما اگر باشه کوساین A منفی B کوساین A منفی B بازی شود کوساین چند B منفی A ثبوتش همین دوست. اما در کوساین میفهمید که کوساین منفی الفا مثبت میشه در کوساین پس مثبت میشه. پس اگر کوساین A منفی B را کوساین B منفی ساخته کوساین A منفی B را کوساین B منفی A ساخته. تکرار کردم میرم علامش تغییر نمیکنه پس مثبت میمونه دیگه ما نشون میکنیم تانجانت چند A منفی B تانجانت A منفی B اگر ضرورت شد که چی بسازیدش B منفی یک علامه منفی اضافه میشه دیگه کوتانجانت A منفی B اگر ضرورت میشه که کوتانجانت A منفی B را شما کوتانجانت B منفی A بسازید علامه یک علامه چی منفی اضافه میکنه. ثبوتش مثل بالا است دیگه. سکنت A منفی B اگر ضرورت میشه که سکنت منفی B ما تبدیل شود به سکنت B منفی A علامه منفی نه بلکه مثبت اضافه میشه دیگه. کوسکنت A منفی B اگر ضرورت میشه که کوسکنت A منفی B با کوسکنت B منفی تبدیل شود یک علامه منفی. فقط در کوسکنت و کوساین مثبت است در دیگه کلش منفی میشه. فهمید انشالله؟ سعی کنید نشته نکنید. خب این کار چه وقت میکنیم؟ ما درس پیشتر ما 8 حالت داشت. چند حالت؟ 8 حالت. یک حالتش بود که پای بر دو منفی x منفیش کار داریم بس دیگه. سه پای بر دو منفی x دیگه پا منفی x دیگه دو پا منفی x حالتایی که منفی است. متوجه باش. لکچر خیلی دقیق گوش کنید دقت کنید خیلی خوب یاد میگیریم. یعنی اینی منفیایش کار میکنیم به خاطر که در حالت که علامه وسط منفی باشه یعنی عملیه تفریق حاصل تبدیل وجود شما میفهمید که پای بر دو منفی x با x منفی پای بر دو مساوی نیست. اما اگر این مثبت x باشه باز مساوی است. خب لکچر گوش کنید. این حالت استاندارد است. یعنی وقتی که دیدی که اول زاویه محوری بود باز منفی x بود زاویه محوری منفی x زاویه محوری منفی x زاویه محوری منفی x بود این حالت ضرورت به تغییر شکل ندارد. این حالت چیست؟ استاندارد است. یعنی ما حق نداریم که پای بر دو منفی x تبدیل کنیم به x منفی چند پای بر دو. سه پای بر دو منفی x خودش پا منفی x خودش دو پا منفی x خودش. اما اگر در یک سوال برخورد میکنیم که امی پای بر دو منفی x نمی باشه بلکه چی می باشه x منفی پای بر دو می باشه.
درست است؟ این بازی ها میشه که x منفی چند 3 پای بر 2 می باشد. x منفی پا می باشد. x منفی 2 پا می باشد. یعنی حالت استانداردش نیست. وقتی دیدیم که اول x بود دوم زوایای محوری بودن. خب متوجه لکچر باشید با بعدم پرسان میکنم. علامه وسطش چی بود؟ منفی باشه شما باید به این شکل تبدیلش کنید. و اگر پای بر 2 منفی x به این شکل تبدیل میکنی یک علامه چی؟ منفی علامه میکنی. البته در کدام قسمت؟ در کوسکینت علامه میکنی؟ دیگه در کوتانژانت علامه میکنی. در چی؟ تانژانت علامه میکنی در ساین. اما در کوساین سکند علاوه نمیشه. تاکید میکنم که حالتایی که استانداردش میباشه پای بر 2 منفی x 3 پای بر 2 منفی x پا منفی x 2 پا منفی x 2 پا منفی x این حالتهای استاندارد است. ببینید که من میتونم این مسائل دو بگویم برام. ببینید که من بارها تکرار میکنم که درس تو بفهمید. هدف خلاص کردن برنامه نیست به دوام. اما تو آدم در صنف گپ زده می‌کنی. خب پای بر 2 منفی x 3 پای بر 2 منفی x پا منفی x 2 پا منفی x حالتهای استاندارد است. شما وقتی که دیدی الان پای بر 2 منفی x بود 3 پای بر 2 منفی x بود پا منفی x بود 2 پا منفی x بانه. اما اگه دیدی که x بود اول x بود دوم زاویه محوری بود تاکید میکنم علامه وسطش مثبت نه بلکه منفی بود ایجاب میکنه که شما این را به شکل چی تبدیل کنیم؟ پای بر 2 منفی x 3 پای بر 2 منفی x پا منفی x 2 پا منفی x یک علامه چی علاوه کنیم؟ منفی. در 4 حالتش. اما اگر در کوساین سکند بود ضرورت به علاوه کردن نیست. این حال شما متوجه مثالا باشید. همین مسائل در مثال ها تطبیق شده. متوجه من کل مثال ها تا آخر مرور میکنم با حالتهای استاندارد و غیر استاندارد تشریح کرده حل میکنیم. مثلا سوال اول چند است؟ 3 پای بر 2 منفی x حل شده اوجا 3 پای بر 2 منفی x نوشته نکن. این شکل که استاندارد است نه 3 پای بر 2 منفی x شکل استاندارد است. x منفی 3 پای بر 2 استاندارد است یا نیست؟ این هم استاندارد نیست. این هم استاندارد نیست. این حال شما ببینید که حالتهای استانداردش مثالش کار میکنیم. مثال اول چند است؟ ساین 3 پای بر 2 منفی x شکل استاندارد داره. اما شکل که خواندیم است. حالا میبینیم که کسری است نه؟ کسری که است میشه چی؟ کوساین x میشه. باز ببینید نایی چندم شد؟ ساین دوجه منفی است. منفی کوساین x. فهمیدی؟ منفی باز میشه که همین مسئله یادت بره انکشاف است. انکشاف ببینیم البته بازار نیرنگ بر تو گفته میره که بخونی. انکشافش که بیتی میشه ساین 3 پای بر 2 ضرب کوساین x میشه باز منفی کوساین 3 پای بر 2 ضرب ساین x توجه کن. اینجا شما ببینید ساین 270 درجه منفی 1 ضرب کوساین x منفی کوساین x میشه منفی کوساین 3 پای بر 2 صفر میشه ضرب ساین x صفر ضرب عدد صفر. جواب سوال میشه در حقیقت منفی کوساین x. دیدی اینمی جواب شد. اما اون طریقه اولش خیلی آسان و فشرده است. سوال دوم چگونه است؟ ببینید بچه‌ها ساین چند x منفی پای بر 2 اینمی تو که لکچر میتون پرسانت میکنم x منفی پای بر 2 شکل استاندارد نیست خیر. اینا رو ببینیم که چی هستی؟ کوساین نیست بلکه ساین است. ساین میمونیم x منفی پای بر 2 رو چی میسازیم؟ پای بر 2 منفی x میسازیم یک علامه که منفی اضافه دیگه مشکل نداره. انشالله منفی دوباره خودش پای بر 2 منفی x نوع اول نیست. کل نسبت ها کسری تغییر میکنه منفی ضرب مثبت منفی کوساین x شد. دیگه سوالش چگونه است؟ تانژانت سکن x منفی چند 3 پای بر 2 شکل استانداردش است یا نیست؟ آفرین شما میره که استاندارد بسازیم چقدر ساده 3 پای بر 2 منفی x میگیریم یک منفی یک علامه. آفرین شما این حال منفی دوباره خودش یک قوس میگیریم 3 پای بر 2 منفی x نای چند است؟ 3. تانژانت مثبت است کسری میشه چی؟ کوتانژانت x منفی ضرب مثبت منفی کوتانژانت x میشه. شما نوشته کنید
دقت کنید بازم شکل استاندارد خودم نداره گوش کی اینا نشته میکنیم ساین پا منفی x یک علامه حالا منفی خودش قوس میگیریم پا منفی x نوعی دوم است دانه دوم ساین مثبت است مثبت ساین x ضرب شده منفی ساین x رشته کنید شما متوجه باشیم کوساین x منفی پا جمع کوساین پا منفی چند x این شکل استاندارد نداره این نداره اما این دیگه داره اینه نشته میکنیم کوساین پا منفی x جمع کوساین پا منفی x تاکید کردم که در کوساین علامش پس مثبت میشه فهمیدین انشاءالله دقت کنید پا منفی x نوعی دوم پا منفی x نوعی دوم کوساین منفی کوساین x تغییر نمیکنه دیگه میشه منفی کوساین x منفی دو کوساین x آفرین شد رشته کنید متوجه ببینید شما تانجانت x مثبت ایام با وجود یک شکل استاندارد خودم ندارم و ضرورت و تغییر نداره چون در عملیه جمع خاصه تبدیلی داریم در جای مسه داریم اما در عملیه تفریق میره باید با شکل استاندارد ببریم پا مثبت x ناحیه سوم تانجانت دوباره مثبت است خیلی قسمت از زمین میشه مثبت چی تانجانت x توجه کن مثبت خودش قوس یک منفی میگیریم تانجانت میره به شکل استاندارد پا منفی چند x من رشته میکنم تانجانت x دوباره خودش مثبت در منفی میشه پا منفی x ناحیه دو در ناحیه دو تانجانت منفی تانجانت رشته میکنم تانجانت x خودش منفی در منفی مثبت تانجانت x رو جمعش کنیم دو تانجانت x بگیریم صفر نمیشه بچه‌ها دقت کنید در سوال هفتم کوساین x منفی پای بر دوی ما شکل استاندارد نیست این باید ببریم x منفی پای بر دو همچنان اما این شکل استاندارد است اما چون کوساین است پس میشه چی مثبت پای بر دو منفی x کوساین پای بر بازم کوساین است پس مثبت میشه کوساین پای بر دو منفی x پا منفی x ناحیه دوم در ناحیه دوم ساین چون پا کسری نیست نسبت مثلثات تغییر نمیکنه توجه کن مثبت خودش پای بر دو منفی x ناحیه اول پای بر دو منفی x ناحیه اول در ناحیه اول ساین کوساین چیست شکل کسری را داره مثبت ساین x دیگه شما مثبت ساین x این هم مثبت ساین x جمعش کنیم 3 ساین x مشترک شما بچه ها متوجه باشه این حالا باز من تکرار میکنم پای بر دو است شکل کسری داد ساین میشه کوساین x ناحیه اول کوساین مثبت است ضرب سکند x منفی کوساین x الان شما ببینید کوساین x ضرب سکند x کوساین x ضرب شما شاگردای لایق هسته که کوساین x ضرب سکند x به معنای که نسبت مثلثاتی با معکوسش چی شد ضرب شد کوساین x ضرب سکند x 1 کوساین x ضرب کوساین x کوساین مربع x 1 منفی کوساین مربع x ساین مربع x مشترک در سوال 9 توجه کنید باز مرورش میکنیم پا کسری نیست دوباره ساین x ناحیه سوم میشه منفی ساین x جمع و تانجانت x دوباره خودش دقت کنید به شکل استاندارد ببریم ساین x منفی پای بر دو رو نشته میکنیم ساین پای بر دو منفی x قبلش یک علامه منفی این نشته میکنم منفی ساین x در اینجا مثبت ضرب منفی کوتانجانت x اینا پای بر دو منفی x مثبت کوساین x میشه ناحیه چندم اول این نشته میکنیم منفی ساین x خودش کوتانجانت x کوساین x تقسیم ساین x ضرب کوساین x
غیر واجب انشالله بلد هستید. ضربتی میشه منفی ساین مربع x کوساین ضرب کوساین، کوساین مربع x تقسیم ساین x. توجه، صورت یک منفی را مشترک بگیریم. ساین مربع x جمع کوساین مربع x تقسیم ساین x منفی یک، منفی یک بر ساین x، یک بر ساین x یعنی معکوس ساین x. کوسکنت x منفی هم دوباره رشته کنیم. جواب سوال ما منفی کوسکنت x. این است که بسیار با فرصت. اول ببینید که کسری است. کسری که بود ساین میشه کوساین تیتا. توجه، پای بر دو منفی تیتا نای اول تمام نسبت ها مثبت میشه. باز هم ببینید کسری است میشه ساین کوساین تیتا. پای بر دو مثبت تیتا نای دو ساین مثبت است، مثبت در منفی منفی میشه. این مثبت کوساین تیتا با منفی کوساین تیتا خلاص. جواب صفر. رشته کنیم. برای قسمت رشته میکنیم که شکل استاندارد خودم نداره. این میشه کوساین پای بر دو منفی x. توجه، چون مسئله کوساین است علامش پس مثبت میشه. این دیگه هم شکل استاندارد نداره. نشتهش میکنیم ساین پا منفی x، پس یک علامه منفی اضافه میشه. توجه، پای بر دو شکل کسری کوساین میشه منفی x نای اول ساین دانای کوساین و ساین دانای اول مثبت است. منفی ضرب منفی ساین x میشه، چون دانای دوم ساین مثبت است. جمعش کنیم دو ساین x. اینجا رو تکرار میکنیم. ساین پا منفی x نای دوم ساین مثبت ضرب منفی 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 ضرب منفی مثبت. ساین x جمع ساین x دو ساین x. رشته کنیم. مقال نکنیم. این تکرار پا میشه پا منفی x نای دوم تانجان کسری نیست منفی تانجانت x. تانجانت پای بر دو مثبت x. توجه، پای بر دو مثبت x نای دوم میشه. نای دوم تانجانت کسری است منفی کوتانجانت x جواب میشه. منفی کوتانجانت x. سوال بعدی است که کوساین x منفی پا. توجه، کوساین x مثبت پا. دقت کن، این شکل استاندارد نداره، اما اون ضرورت به استاندارد نیست که تبدیل شد چون علامه وسطش مثبت است. یعنی میشه کوساین با منفی x تاکید میکنیم به کوساین پس مثبت میاد. کوساین x مثبت چند پا. شما دقت داشته باشید، سوال کنکور هم هست. میشه منفی کوساین x منفی کوساین x نمیشه. x مثبت پا میشه منفی کوساین x. منفی ضرب منفی کوساین مربع x. در کنکور این بود یک جواب آورده که کوساین 2x مثبت 1 بر 2. بازی را انشاءالله در بخش دو چند میفهمید. کوساین 2x یک از فرمولایش است 2 کوساین مربع x منفی 1. باز انشاءالله این را میکنیم. چند کوساین مربع x منفی 1. اگه این منفی 1 با مثبت 1 دو را با 2 پس همی میشه. این سوال کنکور است. این جوابش در فرمول. بالا دو چند انشاءالله این مسئله را میفهمید. حالا به خاطر معادل سازی نوشته کنید. اگر گفتن دلیلش چی است؟ عوض از 2 کوساین مربع x منفی 1 منفی 1 با مثبت 1 2 با 2 پس میشه. پس میشه. نوشته کنید. اینا مرور میکنیم. ببینید 180 پا است.
کسری نیست. دوباره ساین x توجه 180 جمع x میشه نای 3 منفی ساین x. توجه 270 درجه 3 پای بر 2 3 پای بر 2 کسری است. کوساین میشه ساین x. این حالا 270 جمع x میشه نای 4 کوساین مثبت است. مثبت در منفی منفی جمع 360 2 پا جمع x نای اول تانجانت x. باز میگم 180 پا میشه پس میشه و تانجانت x به خاطر 180 درجه جمع x نای 3 است. جمعش که کنیم منفی 2 ساین x جمع تانجانت x جمع و تانجانت x. نوشته کنید جواب. توجه کنید ببینیم تکرار میکنیم. پا کسری نیست ساین x میشه در نوع دوم میشه مثبت ساین x یا میشه پس ساین x نوع سین منفی ساین x. این نوع اول مثبت تانجانت x کسری است و تانجانت و تانجانت تبدیل میشه. این پای بر دو مثبت x پای بر دو مثبت x نوع دوم و تانجانت در نوع دوم منفی تانجانت x ساین x منفی ساین x تانجانت x منفی تانجانت x صفر. بگیرید جواب سوال ما صفر شد. اما اگه توجه کنم اینا ببینید 240 درجه نای سیوم 240 درجه نای سیم کوساین در نای سیم منفی است. یک منفی قوس باز منفی کوساین خودش در نای سیم پیشتر خوانیم از 240 منفی 180 60 درجه شفایی را نوشته کنیم. تقسیم یک مثبت باز منفی کوساین چند 60 درجه یک منفی ضرب منفی کوساین 60 یک درجه یک منفی ضرب مثبت منفی یک صورت میشه چند 3 بر 2 1 بر 2 با 2. جواب سوال ما 3 شد. جواب 3 درجه بشه یک خودش منفی 330 نای چهارم از نای چهارم ساین منفی از 360 درجه 330 را کم کنید 30 درجه تقسیم یک مثبت پای بر 4 45 تا اونجا 45 منفی ضرب منفی مثبت ساین 30 درجه 1 بر 2 تقسیم 2 صورت میشه 3 بر 2 تقسیم 2 مخرج از 1 2 ضرب 2 نزدیک ضرب نزدیک. جواب سوال شد 3 بر 4.